بنبست و بعد رضا کشاندن انتخابات اثرهای ناگوار بر بخش‌های اقتصادی کشور بر جا گذاشت. بهای مواد خوراکه و سوخت بلند رفت و ارزش پول افغانی در برابر ارزهای خارجی کاهش یافت. اما شکست این بنبست یک بار دیگر به اقتصاد کشور جان بخشید. اینجا سرای شاهزاده کابل است. صرافان میگویند که بامداد امروز ارزش دلار در برابر پول افغانی 50 پیسه کاهش یافته است. اگر این مسائل سیاسی ما رو به بهبود میره و مثل که موافقه شد و این راستی موافقه که شده جامعه عمل بپوشه، انشالله اثار خارجی در مقابل افغانی کم میشه و افغانی بلند میره، دیگه اقتصاد افغانستان هم در مقابلش بسیار رشد خواهد کرد و بسیار خوب شده خواهد شد. بنبست انتخابات بنبست تجارت و کاروبار پنداشته می شود. در این روزها خرید و فروش خانه ها نیز به علت سردرگمی اوضاع سیاسی چندان بازار گرم ندارد. بسیاری از رهنماهای معاملات از وضعیت کنونی نگرانی می کنند، اما دریافت رای حل انتخابات را یک دریچه خوب به بهتر شدن اوضاع اقتصاد کشور می دانند. داره باز هم تأثیرات داره و کسی که پیسه یا سرمایه داشته باشه در همه حالات پیسه خود بند نمیکنه. به این مطمئن شو که در وطن آرامی است، توان خرید و فروش میکرد، جایداد میخرم، زندگی میکرد. اما هنوز هم بسیاری ها از اثرگذاری بنبست انتخابات بر اقتصادشان شکایت دارند. این کارگران میگویند که به خاطر مسائل انتخابات کاروبار توقف کرده و روزها بیکار بودند. دیگه سه ما کار ما دیگه هیچ وجود نه، تا که هم انتخابات سر کار شده که کار گم شده خدا از پیش باز در خوبتر بود. با این حال کارشناسان اقتصاد از کمرنگ شدن سرمایه گذاری های داخلی و خارجی در کشور سخن می زنند و می گویند تا هنگامی که نتیجه انتخابات به گونه کامل روشن نشود وضعیت به همین گونه ادامه خواهد داشت. جلال میرزاد، تلویزیون آشنای صدای آمریکا، کابل.